در دفتر کارم نشسته بودم، گیج و مستعصل. از صبح با همسرم قرار گذاشته بودیم که هر کدام وسایل ضروری را جمع کنیم و پیش از ساعت 5 بعد از ظهر از تهران خارج شویم، اما دستم به هیچ کاری نمی رفت. با صدای زنگ در به خودم آمدم. همسر و دخترم وارد شدند. من برخلاف قرار قبلیمان چیزی جمع نکرده بودم و همین منجر به دلخوریشان شد. درخواست من از آنها این بود که خودشان بروند و من بمانم. اما نه آن دو راضی می شدند که مرا تنها بگذارند و نه من می توانستم خودم را قانع کنم که از تهران بروم. از طرفی تنها رفتنشان هم با مخاطراتی همراه بود. صدای یک انفجار نچندان دور بحثمان را ناتمام گذاشت. از پنجره بیرون را نگاه کردیم. چیزی دیده نمی شد. دقایقی بعد گوشی موبایلم زنگ خورد. یکی از رفقا اطلاع داد که صدا و سیما رو هم زدن. طولی نکشید که صدای شلیک و انفجارهای دیگری هم شنیده شد. به نظر می رسید صدای شلیک پدافند باشد. حرفهای آخر را هم زدیم و سرانجام ساعت 10 شب از شهر خارج شدیم. در مسیر تلفنی با دوستان دیگری تماس گرفتم و از سلامت حالشان باخبر شدم. یک خط بنزین بیشتر نداشتم و به ناچار در چند کیلومتری تهران برای سوختگیری توقف کردیم. صف طولانی بنزین با آرامی جلو می رفت. نگاهی به صندلی عقب انداختم. دیگر دخترم خوابش برده بود. در همین بین فردی جلو آمد و پیشنهاد فروش یک دبه 20 لیتری را با قیمتی چند برابر داد. حالم گرفته شد، اما چیزی به او نگفتم چون نمیدانستم واقعاً چه شرایطی دارد و چقدر به آن پول نیازمند است. حدود ساعت 2:30 شب با چشمانی خواب‌آلود به چند کیلومتری کاشان رسیدیم. تصمیم گرفتیم شب را جایی بمانیم. بعد از چند تماس شماره یک اقامتگاه بومگردی را پیدا کردیم. تلفنی با مدیرش صحبت کردم و از اینکه بدموقع مزاحمش شدم عذر خواستم، اما او با خوشرویی ما را راهنمایی کرد تا به اقامتگاهش برویم. چند روزی بود که خواب درست نداشتیم و آن شب را جبران مافات کردیم. صبح که شد وسایل را برداشتیم تا دوباره به جاده بزنیم. پیش مدیر بومگردی رفتم تا کارت شناساییم را بگیرم و هزینه اقامتمان را بپردازم. او کارت شناسایی را پس داد و جمله‌ای گفت که خستگی و تلخی این روزها را از ذهنم شست. او گفت الان وقت پول درآوردن نیست. اصرار کردیم، اما او روی حرف خودش ماند و گفت انشاءالله این روزها می‌گذرند و شما دوباره به اینجا میایید. از مدیر اقامتگاه خواستم که لااقل اجازه بدهد او را در آغوش بگیرم.